دو شهروند تاجیک 23 ساله متهم به تروریسم با درخواست اوباب ریاست مبارزه با جنایت‌های متشکلانه وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در شهر مینسک پایتخت بلاروس دستگیر گردیده الکی به مقامات دوشنبه سپرده شدند. در این باره روز 24 مای سال 2024 ناتالیا سخارچوک سردار ریاست اطلاعات و رابطه با جامعه وزارت کارهای داخلی بلاروس خبر داد. سخنگوی وزارت کارهای داخلی بلاروس گفت دو شهروند تاجیکستان هر دویش 23 ساله از جانب کارمندان سرریاست مبارزه با جنایت‌های متشکلانه و کروپسیای وزارت کارهای داخلی بلاروس با کمک نیروهای صبر دستگیر کرده شدند. آنها به تیاری به انجام حمله‌های تروریستی در قلمرو تاجیکستان گمان بر می‌شوند. ناتالیا سخارچوک بازداشت این دو نفر متهم به تروریسم را نمونه برجسته همکاری زیچ و فوری با همکاران خارجی نامیده و افزود که بازداشت شدگان را الکی به نمایندگان مقامات حقوق تاجیکستان سپردند و آنها الکی در راه به تاجیکستان قرار دارند. نماینده وزارت کارهای داخلی بلاروس در این باره تفصیلات دیگر نداد، ولی تلگرام کانال به مقامات قدرتی بلاروس نزدیک بلاروس کیسلویکی ویدیو لحظه بازداشت این دو نفر را نشر کرد و خبر داد که هر دو دستگیر شده عضو سازمان تروریستی داعش بوده، گویا به بلاروس همچون نقطه ترانزیت در راه سفرشان به طرف آلمان آمدند. به اطلاع این کانال زادگان تاجیکستان می‌خواستند از تعقیب مقامات کشور خود در اروپا پنهان شوند. در نتیجه همکاری‌های زیچ با اوباب تاجیکستان معلومات فوری در یک مدت کوتاه عملی ساخته شد. کارمندان مقامات معلوم کردند که این هر دو جستجو شونده در قلمرو بلاروس پنهان شدند. هر دو را بعد معاین کردن محل بود و باششان دستگیر کردند. همراه آنها نفرانی که می‌خواستند به این دو نفر در عبور مرز کمک رسانند به دست افتادند. در همکاری با اوباب تاجیکستان هر دو تروریست را به وطنشان برده برای به جوابگری کشاندن به دادگاه احضار میکنند. خبر داده است کانال بلاروس کیسلویکی از ویدیوی نشر شده چنین برمیآید که این دو جوان را در وокزال راه اوهانیو فرودگاه دستگیر کردند. نام آنها نشر نشده است. مقامات تاجیکستان از جمله اوباب که در شهر مینسک با درخواست آنها و با اعلام آمادگی به انجام حمله‌ها در تاجیکستان بازداشت شدن این دو نفر را تا حال شرح ندادند. در وقت‌های آخر حالت‌های به انجام حمله‌های تروریستی یا انجام حمله‌ها از نام داعش عیبدار شدن زادگان تاجیکستان زیاد شده است. پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان روز 9 مارس سال جاری در ملاقات با خادمان دین از آن اظهار نگرانی کرد که در 3 سال آخر شهروندان تاجیک به دست کم 24 حمله تروریستی یا به آمادگی به چنین حمله‌ها در 10 کشور جهان عیبدار شدند. الکی بعد این سخنرانی روز 22 مارس سال 2024 در نتیجه حمله تروریستی در تالار کنسرت‌های کراکو سیتی هال در کنار مسکو 145 نفر کشته شد. در رابطه با این حمله بیش از 20 نفر دستگیر شدند که اکثریتش از جمله 4 متهم اساسی زادگان تاجیکستانند. در پی حمله کراکوس تفتیش شهروندان تاجیکستان در روسیه و همچنین در قزاقستان در مسئله ارتباط احتمالی آنها با گروه‌های تندرو خیلی شدید شد. ترکیه حتی نظام بدون روادید را برای شهروندان تاجیکستان بیکار کرد.